بسم الله الرحمن الرحیم. فلسفه بسم الله الرحمن الرحیم: تفسیر، تأویل، تعین، تأخیر و تصدیق. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. صفحه 26. 240. مشهورترین و مجسمترین حماسه مذهب عشق در صدر اسلام در واقعه نهضت حسینی به وقوع پیوست که تا به امروز متاسفانه هنوز هم به حق درک نشده است و اکثر تفاسیری که درباره این نهضت وجود دارد ناحق است و جاهلانه. قیام حسین به خاطر حکومت امری به غایت نابخردانه و پیشا پیش محکوم به شکست بود و عین خودکشی تلقی می گردد. قیام حسین به دلیل سرباز زدن از بیعت با یزید هم نامعقول است، زیرا برادرش حسن درست در چنین شرایطی قرار داشت و صلح و بیعت نمود. حامیان این نظریه چنین دلیل می‌آورند که چون یزید علنا شراب می‌نوشید و شریعت را زیر پا می‌نهاد، قابل بیعت نبود. مگر بیعت فقط یک امر مصلحتی و سیاسی و اجتماعی است؟ آیا امام حسن نمی‌دانست که معاویه هم در خفا شراب می‌نوشد؟ تفاوت امر آیا فقط در ریاکاری معاویه بود؟ علاوه بر این، مگر معاویه صدها عمل خلاف شرع دیگر مرتکب نمی شد؟ معاویه به مراتب پلیدتر از پسرش یزید بود و لذا قتل امام حسن بسیار پلیدتر از قتل حسین و یارانش بود که او را به واسطه زنش شهید کردند. در زمان معاویه گروه‌های رقاصه از روم به شام می آمدند و در کاخ خلافت او بساط عشرت و زنای آشکار به راه می انداختند. آیا گناه این عمل کمتر از میگساری است یا بیشتر از آن؟ پس قیام حسین علیه السلام به دلیل میگساری علنی یزید نبود. اکثر مسلمانان از میگساری امویان با خبر بودند و این امری عجیب و جدید نبود. امام حسین هیچ سپاهی نداشت آنگاه که راهی کربلا شد، در حالی که امام حسن علیه السلام در حالی که قرارداد صلح با معاویه را امضا می کرد هنوز یک سپاه مسلح چند هزار نفری در اختیار داشت، هرچند که سپاهی متزلزل بود که همین را هم حسین علیه السلام نداشت آنگاه که از مکه رهسپار کربلا می شد. اصلا می‌دانیم که ابو مسلم خراسانی پس از قلع و قمع کردن نهایی امویان به نزد امام صادق رفت تا زمام حکومت مسلمانان را به ایشان سپارد که ایشان نپذیرفت و لاجرم حکومت به بنی عباس رسید که تشنه قدرت بودند و خود ابو مسلم اندکی بعد به دست نخستین خلیفه عباسی و در کاخ او به قتل رسید، به دست همان کسی که زمام حکومت را به او اعطا کرده بود. پس قیام حسین علیه السلام نه برای حکومت بود و نه برای رسواسازی میگساری یزید که خود یزید به اندازه کافی رسوا بود و به رسوایی خود افتخار می کرد و در مدح خودش شعر می سرود. میگویند قیام حسین برای این امر بود که حداقل اسلام هم در خطر افتاده بود. آیا قیام حسین علیه السلام این حداقل را نجات داد؟
اگر حداقل اسلام نجات یافت، پس چرا امام سجاد پس از پدرش در تنهایی و انزوای مطلق زیست و تمام عمرش حبس خانگی بود و در زمان امام سجاد بود که برای نخستین بار در تاریخ اسلام و بلکه تاریخ عرب و تاریخ کعبه در کنار خانه کعبه بارها به امر حجاج و سایر خلفای اموی در ملأ عام کنسرت آوازخوانی زنان و رقاصی فواحش به همراه میگساری و پایکوبی مردم برگزار شد. یعنی پس از واقعه کربلا آن حداقل اسلام هم از بین رفت و زنان و کودکان علویان هم قتل عام شدند که هزاران بار شدیدتر و هولناکتر از قتل عام کربلا بود. اگر قیام حسین علیه السلام موجب احیای اسلام بود، پس چرا امامان پس از او مستمراً منزوی تر شدند تا اینکه غیبت امام 12 عین تنهایی مطلق او بود؟ فقط در فاصله بین امویان و عباسیان بود که چند سالی امام صادق امکان دایر کردن مدرسه ای را یافت که با به قدرت رسیدن عباسیان حدود 70 نفر از نخبه ترین شاگردان امام در مسجد مدینه آشکارا سربریده شدند و بر سردر مسجد آویخته گشتند تا عبرت مردم شوند. پس نهضت حسینی نه برای حکومت بود که امری محال می نمود و عین خودکشی، و نه برای حفظ حداقل اسلام بود و نه برای رسوا کردن امویان. واقعیت تاریخی که متاسفانه همواره تحریف و انکار شده این است که امام حسین به همراه یارانش قصد خروج از حجاز و عراق را داشت و میخواست به ایران برود و به شیعیانش در ایران ملحق شود پس از آن که خیانت اهل کوفه عیان شد. همانطور که همسر امام پیشاپیش به ایران رفته و شرایط ورود امام را مهیا کرده بود، ولی سپاهیان ابن زیاد امام و یارانش را از همه سو محاصره کردند و قتل عام نمودند. این را نیز می‌دانیم که بارها امام حسین اعلان کرد که نه قصد عراق دارد و نه قصد حجاز و نه قصد شام و یمن. می‌خواهد از میان اعراب برود. این صورت بیرونی واقعه است. و اما صورت باطنی و عرفانی این واقعه نیز همواره انکار شده است که با واقعه نیمه کار رها کردن مراسم حج و خروج از مکه که با شمشیر عریان آغاز شد، که با این عمل امام تعداد همراهیان امام از 4000 نفر به 40 نفر رسید. میگویند که خروج امام از مکه به دلیل عدم تأمین جانی ایشان بود و امام برای حفظ حرمت کعبه بود که از مراسم حج خارج شد، که این منطق بسیار جاهلانه است. زیرا در صورت کشته شدن امام در مراسم حج، یزید به غایت رسوایی و لعن دچار میشد که این طبق تحلیل های مذکور به نفع اهداف امام بود و این بسیار بهتر از کشته شدن در صحرای برهوت نینوا بود که هیچ شاهدی نداشت و به علاوه اگر قصد اصلی امام امر به معروف و نهی از منکر مسلمانان بود، چه جایی بهتر از مکه که کانون تجمع مسلمین بود. امام در بیابان برهوت نینوا چه کسانی را می‌خواست امر به معروف و نهی از منکر نماید؟ مار و عقرب را؟ ماجرای نیمه تمام رها کردن حج به واسطه امام حسین به سرعت در مکه منتشر شد و به کوفه هم رسید و این علت اصلی بیعت شکنی اهل کوفه بود.
به علاوه دلیل ناامنی جانی امام برای خروج از مکه نیز توجیهی وارونه است، زیرا می‌دانیم که امن ترین جای جهان اسلام مکه است که جان و مال همه مسلمانان و حتی غیر مسلمانان در اینجا ایمن است. و علاوه بر این شوهر حضرت زینب، عبدالله ابن جعفر که عموزاده امام هم بود، از نزد حاکم مکه برای امام تأمین گرفته بود که امری معتبر بود و این امان نامه‌ای مضاعف بود که کسی در مکه از حاکمش امان نامه بگیرد. چرا که در حالی که دستگاه یزید و تبلیغات او در سراسر جهان اسلام امام حسین را خارجی و مرتد اعلان می کرد، امام بایستی چون این حربه ای محکم به دست این تبلیغات بدهد و مراسم حج را نیمه تمام رها کند و عملاً این تبلیغات را بر علیه خود به اثبات برساند که مرتد و خارج شده از دین است، تا حاکم شرع هم این بهانه را بیابد که فتوای ارتداد امام را صادر نماید. این است کل راز نهضت حسینی که 14 قرن است که انکار و تحریف شده است که این خود ظلمی مضاعف و برتر از کل ستمی است که دستگاه یزید و اهل کوفه و شیعیان مذبذب و جاهل در حق حسین علیه السلام مرتکب شدند، یعنی انکار و تحریف این نهضت که تا به امروز ادامه دارد. و این است مظلومیت تاریخی حسین، نکشته شدن او و خاندانش، که همه امامان ما کما بیش قتل عام شدند به همراه یارانشان به روش‌های به مراتب رذیلانه تر. به نظر بنده زندگی و شهادت امام موسی کاظم به مراتب مظلومانه تر و هولناکتر است یا زندگی و شهادت امام جواد. قیام حسین قیام مذهب عشق و ظهور جان امامت و جمال وحدت وجود است که مغز دین محمد صلی الله می باشد و این است آن جمال جمیلی که زینب در کربلا دیدار می کند و به این واقعه افتخار نموده و آن را به مثابه کمال نعمت خدا می داند. کمال نعمت خدا در آیه‌ای از قرآن هم آمده که شأن نزولش واقعه قدیر و سرآغاز امامت است، که این کمال در کربلا به جمال رسید و خورشید در ظهر عاشورا 2 شد. یعنی چه؟ خون خدا یعنی چه؟ آیا اینها معنای حقیقی دارد یا فقط شعر و شعار و استعاره و مثال و بازی است؟ 241 علی علیه السلام می‌فرماید: ای مؤمنان، بدانید که هر چیزی را غایتی است، پس با ادای حقوق اسلام به غایتش برسید و از آنجا برای خدا خروج کنید. و این همان کاری بود که حسین علیه السلام در کربلا به انجام رسانید. پس حسین برای نجات حداقل اسلام و مسلمانی نبود که خروج کرد، بلکه اثبات و تحقق کمال جمال اسلام و دین محمد بود که خروج کرد. چه خروجی با کل خاندان و همه یاران مخلص خود! این قیامت زمین بود که حسین بر پایش ساخت و لقاء الله رخ نمود از این جمع عشاق، که خود او در کتابش می‌فرماید: هرگاه 3 نفر از شما راز در میان نهند، 4مشان خداست، و اگر 5 نفر راز در میان نهند، 6 آنها خداست. آری، این محفل راز الهی بود که خدا را از پرده غیب بیرون آورد. پس قیام امام حسین قیام قیامت بود،
قیام امامت بود و خروج حسین از مراسم حج، آن هم با شمشیر برون از نیام، به مثابه خروج او از اسلام بود در کمال اسلام. آنگونه که علی علیه السلام گفت: این وقوع کامل عشق انسان به خدا و تحقق وجودی توحید بود که مغز و اساس و مقصد دین خداست. پس حسین حداقل اسلام را نجات نداد که حداکثر اسلام را محقق نمود و سپس زیر پا نهاد تا هدف و حق اسلام و دین را به تاریخ بنماید. بسیاری از وقایعی که بعد از شهادت حسین علیه السلام رخ نمود نیز دال بر بطالت تحلیل‌های مذکور و حقانیت ادعای ماست، از جمله بطالت این ادعا که گویی امام حسین برای حفظ حداقل اسلام قیام کرد. زیرا با شهادت حسین و یارانش اتفاقاً همان حداقل اسلام نیز از میان رفت و بلکه خانه کعبه که مهمترین رکن شریعت اسلامی هست چندین بار به کلی نابود شد که یک بار به واسطه سپاه یزید به گلوله های منجلیق بسته شد و در آتش سوخت و یک بار هم به امر یکی از امرای اموی از بنیاد برکنده شد که دوباره این خانه در اندازه و ابعادی کاملا متفاوت بنا گردید و عجبتر این که یک بار هم به دست خود خداوند در جریان یک سیل حیرت آور، آن هم در مکه خشک از بیخ برکنده و نابود شد. آیا همین یک حجت درباره خانه کعبه که اساس حج و قبله نماز و ستون شریعت است ما را به خود نمی آورد تا بیندیشیم که آیا این براندازی کعبه در چند نوبت بعد از واقعه کربلا هم به دست مسلمانان و هم به دست خود خدا دال بر حقانیت خروج حسین از مراسم حج است و سرآغاز ظهور امامت در خروج از شریعت؟ بنابراین این حقیقت به لحاظ استناد تاریخ بدیهی است که این کعبه موجود آن کعبه ابراهیمی نیست، بلکه کعبه است که یکی از خلفای اموی دوباره در ابعادی بسیار بزرگتر بنا نهاد و به روایتی نیز سنگ حجرالاسود در یکی از آن تخریب‌ها چندین قطعه گردیده و به کلی نابود شد. بنابراین طبیعی است که این حجرالاسود موجود هم پدیده‌ای بشری و اموی است. 242. پس حسین تحقق کامل بسم الله الرحمن الرحیم بود به جمال و نیز ثابت کرد آنکه امام ندارد، حداقل مسلمانی هم ندارد و بدون امام خانه کعبه هنوز هم خانه بت است، ولی بت نفس. آری، با خروج امام حسین از مراسم حج خدای حسین هم به همراه او خروج کرد و به کربلا رفت و نشان داد که حسین را خدایش کافی است. 243. در واقعه کربلا بای بسم الله الرحمن الرحیم از آن جدا شد و لذا شاهدیم که رحمت از اعراب رفت و به مدت یک قرن مشغول قتل عام خودشان بودند، مخصوصاً قتل عام کسانی که دعوی تشیع و پیروی از امام داشتند. پس از واقعه کربلا این یزید و امویان نبودند که رسوا شدند، که آنها رسوا بودند و اصلاً ابایی نداشتند از رسوایی، بلکه جانماز آبکشها به خصوص علویان مذبذب و مشرک بودند که رسوا شدند و به مدت حدود نیم قرن گروه گروه به هولناکترین وجهی با خاندانهای خود قتل عام شدند که به مراتب شقی‌تر از قتل عام کربلا بود. 244.
واقعه کربلا شناسنامه ابدی امامت است، ولی متاسفانه این شناسنامه را در طول تاریخ موش جوید و ما شیعیان هنوز هم فاقد هویت هستیم و حسین را نمی شناسیم تا چه رسد به سایر امامان. 145. آری، اینک بهتر معنای امر به معروف امام در کربلا را درک می کنیم. این معروف خود حسین بود، خود امام بود که در نقطه مقابل خانه کعبه که چند سال بعد تبدیل به رقاصخانه و میخانه و عشرتکده شد، یعنی واقعی که هرگز در تاریخ سابقه نداشت. زیرا در این خانه دیگر کسی نبود، زیرا این خانه امامت بود و این خانه را نخستین امام تاریخ یعنی ابراهیم برپا نمود. حق این خانه فقط امام است و امامت و بیهوده نیست که بی امامان پس از زیارت این خانه کافرتر و دنیا پرستتر می شوند. 246. وقتی به از بسم الله بیفتد دیگر الله قابل دسترس نیست و رحمتش هم از میان می رود. همانطور که پس از واقعه کربلا شد و چندین کربلای چند هزار نفری از مردان و زنان و کودکان مسلمان شیعه دروغین در زیر سمهای اسبهای اموی تکه پاره شدند و سپس بر این مسلخ میگساری کردند در اکثر شهرهای جهان اسلام از جمله کوفه و مدینه و بصره. 247. وقایعی که پس از کربلا برای شیعیان رخ نمود هرگز مورد مطالعه قرار نگرفته و حتی ذکری از آن در میان نیست. درست است که مختار و ابو مسلم نسل امویان را از روی زمین برانداختند و قبل از آن کربلاهای بسیاری بر سر مسلمانان کذاب نازل شد که هر یک از 100 کربلا هولناکتر بود. 238. کربلا ظهور جمال کمال بسم الله الرحمن الرحیم است. حسین در مکه به قله قاف رحمان رسید و پس از خروج از مکه در کربلا جمال کمال رحیم گشت و مقصود خدایش را از خلقت جهان به ثمر رسانید و سفینه عشق شد، زیرا کشتی نژادش را در دریای خون کربلا غرق کرد و کشتی نزادش را آشکار ساخت و بر ماسه های داغ کبیر نینوا به جریان انداخت. 249. آری، اکثر این تحلیل ها و فلسفه های حسینی در طول تاریخ تا به امروز کمابیش درست است و به کلی غلط نیست، ولی در قبال حق کبریایی موجود در این واقعه به مثابه حاشیه است که در مجموع برای انسان تحلیلگر و خردمند امروز مطلقاً قانع کننده نیست و چه بسا بر شکیات این واقعه می افزاید، وگرنه بردن زنان و کودکان به این برهوت چه توجیهی دارد؟ چرا امام سجاد بیمار را که تنها وصی امامت بود به آن قتلگاه بردند؟ به خدا که مجموعه این فلسفه ها و تحلیل های رایج از نهضت حسینی هم همه با یکدیگر نه تنها توجیه کننده این نهضت نیست که اصل این واقعه را هم به چنان سوء ظن و شکی میکشاند که کفر حاصل از آن بس خطیر و ایمان سوز است. به همین دلیل است که تحلیلگران مؤمنتر نهایتاً کل این واقعه را به تفسیر عاشقانه و شاعرانه می‌کشانند، بی آنکه حقیقت توحیدی این عشق بازگو شود و معرفتی هدایت بخش حاصل گردد. 250.
کعبه کلبه هاجر و اسماعیل بود و به روایتی محل دفن هاجر است و به دست ابراهیم و اسماعیل ساخته شد، نه به دست خدا. کعبه یادگار نخستین عشق بین انسان و خدا بود و خانه عشق بود، ولی چرا بیت الله نامیدش خود خدا؟ این است مسئله. زیرا در عشق انسان و خدا یکیست. حال اگر قرار باشد که حضرت عشق را بر درب این خانه سر ببرند، تکلیف چیست؟ می‌دانیم که اکثر مقدس مآبان منافق که برخی از خاندان علی هم در میان آن بودند، برای عدم حمایت و یاری حسین که مظهر عشق و یگانگی انسان خدا بود، به این خانه پناهنده شده بودند تا هم از شر یزید مصون بمانند و هم از یاری حسین معاف باشند. زیرا آیا خانه خدا مهمتر است یا بنده خدا حسین؟ عزت و حرمت کعبه از امام است، نه به عکس. این است واژگون سالاری حاکم بر معرفت دینی و اسلامی و شیعی ما. می‌دانیم که محمد حنیفه برادر حسین از همسر دیگر علی علیه السلام پس از واقعه کربلا دعوی امامت و بلکه دعوی مهدویت نمود و پس از مرگش عده‌ای تا مدتها در انتظار ظهورش بودند و عبدالله جعفر فرزند جعفر طیار برادر علی علیه السلام که همسر حضرت زینب بود در واقعه کربلا انزوا و ریاضت گزید و زینب با وجود 5 فرزند طلاق گرفت و راهی کربلا شد تا با امامش باشد، نه با برادرش. زیرا فرزند نزدیکتر از برادر است برای مادر. کسی که از فرزند گذشته است نژادش را طلاق داده است و برادر نمی شناسد، به خصوص که به سوی قتلگاه می رود. ولذا در کربلا بر سر نیزه با جمال نزادش دیدار می کند و این است آن جمال جمیلی که از آن سخن گفت. و اما سر بریده حسین در مسجد شام چه می گفت؟ هدفش از این قیام را بیان می کرد که فلسفه کربلا چه بوده است. هر که مرا جستجو کرد یافت و هر که مرا یافت شناخت و هر که مرا شناخت بر من عاشق شد و هر که بر من عاشق شد من هم بر او عاشق می شوم و من بر هر که عاشق شوم او را می کشم و هر که را بکشم دیه اش بر من واجب است و من خود دیه او هستم. 251. پس این خداست که از زبان حسین سخن میگوید و این سخن اثبات ادعای این سخن است که خود خدا دیه حسین شده است، یعنی حسین و خدایش یکی شدند. یعنی خدا به عنوان خونبهای حسین خودش را به او داده است و این تحقق رحیمیت است که تحقق وجود برای انسان است، زیرا وجودی جز خدا نیست، وجودی که فی ذاته و خودش باشد. 252. آیا به راستی چرا مفسرین و تحلیلگران فلسفه قیام حسینی از این واقعه مذکور سخن نمیگویند؟ خود خداست و خود حسین است که فلسفه کربلا را بیان می کند. آیا فلسفه های من درآوردی ما برحق تر از فلسفه خدا و حسین است که خود عامل این واقعه است؟ 253. واقعه کربلا در یک کلام امتحان خداشناسی و امام شناسی برای مسلمانان بود و خاص شیعیان.
سؤالی بود که پاسخش پس از واقعه از زبان خدا و سر بریده امام حسین عرض شد. 254. آیا به راستی 72 بدن تکه پاره شده و سرهای بر نیزه و خیمه های آتش گرفته و کودکان و زنان سر برهنه و آواره در بیابان صحنه زیبایی پدید می آورد، آن هم آنقدر زیبا و عالی که به مثابه کمال نعمت و لطف خدا باشد؟ پس در این صحرا واقعی دیگری رخ نموده است که جز عارفان واصل را به چشم نمی آید و باور نمی شود. شیر عارفه‌ای که ابن عربی ها و مولانا ها و حافظ ها در محضرش زانو میزنند و شهامت سر بلند کردن ندارند. شیر عارفه‌ای که شقی ترین موجود روی زمین یعنی یزید را به گریه می اندازد و به التماسش وامی دارد. 255. آری، ماجرای مبارزه با ظلم هست، احیای دین محمد هست، امر به معروف و نهی از منکر هم هست. ولی آیا ظلم یعنی چه؟ دین محمد چیست؟ معروف کدام است؟ تا معنا و حق امامت درک نشود هیچ یک از این شعارها محتوایی بر حق نمی یابد و بلکه عاقبت در تناقض و پریشانی کافر و مجنون می شویم، همانطور که شده ایم. 256. واقعه کربلا آشکارترین و ماندگارترین دانشگاه تعلیم و تربیت انسان در جهان است و می آموزد که چگونه انسان همانی می شود که باید باشد. متاسفانه وجه سیاسی این واقعه در تحلیل و تفاسیر تاریخی آنقدر غلیظ شده است که اصل حقیقت آن کتمان شده است و برای کتمان این حقیقت الهی ناچار مستمرن بر حوادث و ابعاد این واقعه می افزایند و می کاهند تا با فلسفه های کذایی تطبیق کند. با این همه واقعه کربلا در کل تاریخ اسلام در یک سو قرار دارد و مابقی حوادث در سوی دیگر، و این خود نمایانگر این حقیقت است که حق موجود در این واقعه بسا برتر از آن چیزی است که ما میپنداریم. 257. کربلا نشان داد که بدون بای بسم الله نماز سجده بر شیطان است و حج عین بت پرستی است و تقوا شرک عظیم است و عدالت اشد ظلم است و عرفان مالیخولیاست و رحمت عین شقاوت است و قرآن کتاب ضلالت است. 258. آیا به راستی چرا فلسفه بسم الله الرحمن الرحیم به کربلای حسینی انجامید و در نینوا بار انداخت؟ 259. کاروان کربلا کمترین شباهتی به یک گروه جنگی نداشت که قصد میدان نبرد کرده باشد، بلکه کاروانی با کل خانه و کاشانه و زن و بچه قصد هجرت کرده بود که بین راه محاصره شد. حسین وقتی از مکه خروج کرد هنوز کمترین گمانی از جنگ نداشت، وگرنه همراهیان خود را همانجا تسویه و اتمام حجت می کرد تا بیهوده در بیابان سرگردان نشوند. این واقعیتی مسلم است، وگرنه کدام دیوانه ای بچه های شیرخواره را به میدان جنگ میبرد؟ 260.
حسین قصد هجرت به ایران داشت و زنش شهربانو را پیشاپیش به ایران فرستاد، زیرا شیعیان ایرانی تنها کسانی بودند که هنوز بر بیعت خود مانده بودند و این شیعیان تحت تربیت سلمان فارسی از بهترین ایمان و معرفت ممکن برخوردار بودند. امام حسن علیه السلام نیز پس از صلح با معاویه و خیانت یاران رو به مدائن ایران نهاد و قصد ورود به ایران را داشت که آن نیز ممکن نشد و به دست زنش به قتل رسید. 261. اصولاً همه امامان و عارفان و اهالی بسم الله الرحمن الرحیم در میان خاندان و نژاد خود غریب هستند و بلکه اشد شقاوت و عداوت را از نژاد و نزدیکان خود می‌یابند و این راز بزرگ در محور ماجرای وجودیابی انسان قرار دارد و این است آن نکته باریک تر ز مو که انسان را بین بودن و نبودن سرگردان ابدی می سازد و اکثر آدمی از نژاد خود می گذرد و تسلیم نژاد می شود. ولی حسین از کل نژاد خود گذشت و ترک وطن نمود و آنان که با وی ماندند نژادش نبودند و جمله نژاد پرست بودند. ولی همینها هم میبایستی در مقابل چشمانش یکایک کشته میشدند و او با خدایش یکی و تنها میشد که شد و آنگاه گفت: اگر دین محمد جز با کشته شدن من زنده نمیماند، پس ای شمشیرها مرا دریابید. و دین محمد مکتب بسم الله الرحمن الرحیم بود که به واسطه هزاران تن از شقی ترین مردان روی زمین محاصره شده بود تا برای همیشه نابود شود. همانطور که یزید گفته بود که می‌خواهیم یک بار برای همیشه از شر محمد صلی الله نجات یابیم. 262. چرا نژاد وجود ناپذیر است، یعنی رحمت ناپذیر است، الا با منت. منت رحمت را به ذلت می کشد و وجود را به حقارت و پستی و عدم می برد، زیرا رحمت از خودگذشتگی است و وجود عین ایثار. 263. یزید یکی از بی وجود ترین و عدم پرست ترین و ضد رحمت ترین انسان عصر خویش بود که همه مسلمانان را به زور تحت سلطه خود می کشید تا او را مظهر وجود و رحمت بدانند. و حسین زیر بار این ظلم عظیم نرفت و بین وجود و عدم انتخاب کرد وجود را که عین رحمت بود. برای این انتخاب موجودیت خاکی خود را فدا کرد به دست عدم و شقاوت. 264. یزید دارای موجودیتی تماما عاریه‌ای و نژادی بود و از خودش هیچ نبود و در قبال حسین که تماما خودش بود غایت نابودی و بی خودی وجودش را میدید و لذا میخواست یا حسین را تسلیم نابودی خود کند یا نابودش سازد. 265. حسین گفت: نه تو را تصدیق می کنم و نه در سیطره حکومت تو می مانم. رهایم کن تا به سرزمین دیگری بروم. ولی این مسئله احساس نابودی یزید در مقابل حسین را حل نمی کرد، زیرا او این نابودی و بی خودیش را در وجود حسین علیه السلام دیده بود و نمی توانست فراموش کند.
این راز شهادت همه امامان و عارفان در تاریخ است، وگرنه امامان در زندان هیچ خطر و زحمتی برای خلفای بی وجود نداشتند الا همین مسئله. و لذا میپنداشتند که اگر آنها را بکشند این حس نابودی را فراموش میکنند و لذا این اشقیای بی وجود پس از کشتن صاحبان وجود از فرط شدت نابودی دیوانه می شدند تا شاید از این عدم پرستی و شقاوت توبه کرده و طالب رحمت وجود شوند. 266. صاحبان وجود پس از مرگشان وسعت و حضور جهانی می‌یابند و لذا خلق خدا را از رحمت وجود خود برخوردار می‌کنند اگر طالبش باشند، و اگر نباشند بر شدت حس نابودی مردم افزوده می شود تا بالاخره توبه کنند و طالب رحمت شوند و وجود یابند و از اهالی بسم الله الرحمن الرحیم شوند. 267. پس واقعه کربلا که بزرگترین امر به معروف و نهی از منکر تاریخ است، همانا امر به وجود و نهی از عدم و عدم پرستان است. یعنی امر به بسم الله الرحمن الرحیم است و نهی از شقاوت شیطان رجیم که رانده شده وجود است. 268. انسانی که برای حفظ عزت نفس و آزادی و استقلال وجودش تنها و بیکس شود و همه مردم دشمنش گردند، بر آستانه الحاق به وجود ذاتی و الهی خویش است. و واقعه کربلا بر حسین و یارانش چنین بود و وجود ذاتی و الهی ممکن شد و رخ نمود. 269. همه امامان و عارفان واصل همین رسالت را داشته‌اند و همین حق را اثبات کردند که می شود به وجود ذاتی و خودی رسید و خودشان مظهر حقانیت این وجود بودند و امامت یعنی همین. 270. پس امامت یعنی دعوت مردم به خود بودن و این امر به آزادی و استقلال رحمانی و رحیمی است، امر به بسم الله الرحمن الرحیم، و خود مظهر آن بودند و طالبان وجود را هدایت می کردند. 271. اگر دین ندارید آزاده باشید. این سخن حسین در کربلا نیز به نوعی دیگر همان امر به وجود است، زیرا آزادی از ارکان دین است و انسان برای آزاد بودن تن به ظلم نمی دهد که خصم دین است. 272. آزادی برجسته ترین ویژگی دین است و بدین گونه میتوان دیندار حقیقی را از منافق تشخیص داد، زیرا منافق جبار و جبر پرست است. 273. رفتار حسین با یارانش تا آخرین لحظه چنان بود که هر کسی که کمترین اکراه و بایستی دارد برود، زیرا وجود عین آزادی است و لذا بهشت که وعده و غایت دین است قلمرو به آزادی کامل اراده است که به فعل می آید. 274. اگر واقعه کربلا ماندگارترین حجت گویای انسانیت در تاریخ اسلام است، بدان دلیل است که همه ویژگی های وجود یابی و وجود پذیری انسان را به تمام و کمال و جمال به عرصه ظهور رسانیده و بسم الله الرحمن الرحیم را به تمام و کمال مجسم ساخت.
این است که این خونبارترین و تراژیکترین واقعه کانون تولید کمال نور رحمانیت و رحیمیت خدا به بشریت است تا انتهای تاریخ. این نور وجود است که از کربلا تا انتهای تاریخ را روشن می سازد و وجود می بخشد. 275 حسین علیه السلام نشان داد که در شاق ترین شرایط ظلمت و عدم پرستی و جباریت می توان وجود انسانی الهی خود را حفظ کرد و بلکه آن را به اوج کمال رسانید و روش آن را هم محقق ساخت. 276 حسین علیه السلام نشان داد که اتفاقاً در شقاوت بارترین شرایط اجتماعی و سیاسی حاکم که وجود الهی در محاق نابودی می افتد می توان از کمال رحمت خدا برخوردار شد و وجود را به ذات حق ملحق نمود و به خدا رسید و این شرایط رحیمی است. 277 آنچه که در عصر حسین علیه السلام به نسیان رفته بود و در حال نابودی بود، نه شریعت محمدی بلکه حقیقت محمدی یعنی امامت بود، و امامت یعنی وجود الهی انسان که رحمت مطلقی خداست. و لذا پس از واقعه کربلا تا چند نسل شقاوت کامل بر مسلمانان حاکم بود و اتفاقاً شریعت محمدی به نسیان رفت که در شهری مثل مدینه بسیاری از مردم قبله را نمی دانستند و نماز منقرض شده بود و این بدان دلیل بود که مسلمانان شریعت محمدی را حربه‌ای بر علیه حقیقت محمدی کرده بودند و امام را انکار نموده و تنها گذاشتند، و لذا شریعت را هم از دست دادند. در حقیقت حسین علیه السلام با رها کردن مراسم حج شریعت ابزاری و منافقانه را از دست مسلمانان گرفت. 278 شریعت وجه رحمانی دین است و امامت هم وجه رحیمی آن است، و چون مردم رحمانیت را بر علیه رحیمیت به کار گرفتند، از رحمانیت هم ساقط شدند، زیرا رحمانیت مقصدی جز رحیمیت ندارد، یعنی امامت مقصود دین است. 279 اساسی ترین حقوق وجود همانا رحمت است، یعنی رحمت حق الحق وجود است و این حق برای موجود ویژه‌ای به نام انسان تبدیل به اشد آن یعنی عشق ایثاری می شود. یعنی انسان بدون عشق ایثاری نه قادر به تحمل وجود خویش است و نه وجود دیگران. 280 پس حیاتی ترین و برحق ترین حقوق بشر همانا عشق ایثاری است و بدین گونه است که انسان به وجه الهی خود میرسد و امام اسوه این حق است. 281 اگر اسم کسی را بدانیم و بخواهیم صدایش کنیم، مستقیما با بر زبان راندن آن اسم خطابش میکنیم، مثل علی، احمد، حسن و غیره. حال اگر بخواهیم این خطاب را شدید و تأکید کنیم، میگوییم یا علی، یا حسن، یا احمد و غیره. حال اگر در جمعی 2 علی باشند، صفتی را هم به آن اضافه می کنیم تا آن علی مورد نظر را مخاطب ساخته باشیم، مثل یا علی اکبر، یا علی اصغر، یا علی مهندس، یا دکتر علی و غیره. هرگز نمیگوییم اسم علی اکبر، اسم دکتر علی و غیره. مسلماً نمیگوییم به اسم علی اکبر یا به اسم دکتر علی و غیره. پس
بسم الله الرحمن الرحیم نمیتواند به معنای مخاطب قرار دادن خدای بخشنده و مهربان باشد، مگر اینکه خداوند غایب باشد که در این صورت میگوییم بسمه الله، به نام اویی که خداست. تازه خداوند که غایب نیست و سوی خاصی هم ندارد، چون خود میفرماید هر سو رو کنید خداست. تازه اگر هم بخواهیم با کسی درباره خدا سخن بگوییم، از ضمیر هو استفاده می کنیم، مثل خطاب جبرئیل به رسول خدا که فرمود قل هو الله احد. ولی شخص مخاطب ما نباشد، در این صورت مستقیما خداوند را مخاطب قرار می دهیم و می گوییم یا الله الرحمن الرحیم و نه بسم الله الرحمن الرحیم. نتیجه این که همانطور که قبلا نشان دادیم بسم الله راز دیگر دارد و آن امام مبین و خلیفه خداست که کلمه خداست و صراط المستقیم ارتباط با خداست، و لذا علی علیه السلام می‌فرماید که صراط المستقیم ما هستیم. پس همه سوره های قرآنی و کل قرآن ارتباط با خداست به واسطه امام، الا سوره توبه که مخاطبانش مؤمنانی هستند که آگاهانه امام یا رسول را انکار کردند و لذا با قهر و غضب خدا مستقیما روبرو هستند، و لذا سوره توبه این گونه آغاز می شود: بیزار است خدا و رسول از مشرکین. یعنی رسول که امام مردم هم بود از مشرکین بیزاری نموده است و حالا رابطه قهارانه و مستقیم خدا با مشرکین است و این نکته 1000 بار باریک‌تر ز موست که نمودم. 282. ولی امامان و خلفای خدا بر روی زمین بسیارند و فقط یکی نیست که هر یک مظهر یک یا چند تا از اسمای الهی هستند، مثل حکیم و غفور و عزیز و غیره. ولی قرآن به واسطه آن امامی قابل دسترس و ورود است که مظهر اسم رحمان و رحیم است که رحمت خداست، که این رحمت بستر هستی بخش خدا به خلق است و عامل رشد و تربیت و ربوبیت او درباره مردم. و قرآن این هر دو رسالت را داراست. پس بایستی امام رحمت را مورد مخاطب قرار داد، یعنی بسم الله الرحمن الرحیم، یعنی به سوی مظهر رحمت خدا، که نخستین آن خود محمد صلی الله است که قرآن بر او نازل شده است و سپس علی. 283. یعنی خداوند قرآن را به جبرئیل داد و گفت ببر بده به کسی که مظهر اسم الله الرحمن الرحیم است، یعنی محمد صلی الله و علی علیه السلام که نور واحد و ظاهر و باطن یکدیگرند، و لذا محمد صلی الله می‌فرماید که ای علی، هر کجا که بودم تو هم بودی و هر چه که دیدم تو هم دیدی و هر چه که شنیدم تو هم شنیدی، با این تفاوت که تو نبی نیستی. 284. آنچه را که درباره ماهیت بسم الله الرحمن الرحیم گفتیم توضیح واضحات بود، زیرا قرآن مبین است، یعنی واضح و زلال و ساده است، ولی توضیح همین امر واضح موجب آشکار شدن صدها حکمت و حقیقت شد. 285. مذهب شیعه علوی مکتب اصالت امام است، یعنی اصالت انسان. در این مکتب این امام است که به شریعت و شعائر مذهبی معنا و حقیقتی میبخشد و این آداب و عبادات را خلاق و وجود بخش میسازد، نه به عکس.
اصل تفاوت شیعه و سنی در همین امر است که تشیع مکتب اصالت انسان یعنی امام است و تسنن هم مکتب اصالت آداب و سنن یعنی فرمالیسم. اگر انسان اشرف و احسن مخلوقات است و کل کائنات در تسخیر او و ساجد بر اوست، شریعت هم که از جمله مخلوقات است برای انسان و در خدمت انسان است. یعنی شریعت نمیتواند درباره حقیقت وجود انسان حکم کند، بلکه این انسان است که درباره آن حکم می کند و ماهیت آن را معلوم می سازد و لذا در تشیع بی امام را کافر می خوانند و در تسنن بی نماز را، در حالی که در تشیع گفته شده است که بی امام را نماز نیست و حج نیست و هیچ حکمی نیست. حسین در واقعه کربلا و خاصه در مسئله رها کردن مراسم حج این تفاوت و حق را معلوم کرد و به میدان آزمون برای شیعیان نهاد تا مرز حقیقی بین کافر و مؤمن عیان شود و دیدیم که معلوم هم شد. یعنی آنان که در کربلا همه فضائل انسانی را زیر پا نهاده و اخلاق دینی را منهدم کردند و اجساد را مسل نمودند و زنان و کودکان را به اسارت بردند و حریمشان را رعایت نکردند و کفر و پلیدی و شیطنت را به تمام و کمال آشکار کردند، ولی پس از این جنایت به نماز ایستادند، همانطور که قبل از آن مراسم حج را به جا آورده بودند و حسین از میانشان خروج کرده بود. و خروج حسین از دین که اصل اتهام او بود از همین مسئله پدید آمده بود و کل واقعه کربلا این حقیقت اسلامی و شیعی را در عمل ثابت کرد که به راستی بی امام کافر و شقی و پست و پلید است و از انسانیت محروم است و از اسلام خارج و اعمال آنان در قبال حسین علیه السلام بود که این حقیقت را که حق اصل اسلام و دین محمد است به اثبات رساند. 286. پس اگر چنین است که هست، بسم الله الرحمن الرحیم هم بدون وجود امام انسان را از شر وسوسه شیطان رجیم محافظت نمی کند و مشمول رحمت خدا نمی سازد، زیرا اصلا آورنده بسم الله الرحمن الرحیم امام و یک انسان رحمانی